بازی نکن. Hi guys, my name is Ramteen. Hi, I'm Rostin. And today we're going to be eating Persian food. But also, because we're eating Persian food, I think that we're going to do the video in Farsi. And I know that like a lot of people that follow us probably don't speak Farsi, so we'll put like subtitles on the bottom for you guys. ولی امروز میخوایم با شما فارسی حرف بزنیم. You say you're gonna put subtitles on the bottom. کی میخواد اونقدر کار بکنه؟ Who's doing all that? Editor. Editor میخواد کار کنه. زود باش دیگه. من اینجا نشستم میگم که اسم من رامتینه، سلام علیکم فلان فلان، تو اینجا مثل یه ماهی مرده اونجا نشستی. عاشق چکاچان هستی. غذا اول بگو اسم چیه؟ اشخاینا گفتیم. تو کی گفتی؟ من راستینم. چی دیگه بگم؟ بگو من راستینم. من راستین جون عزیز عمر راستینم. اصلا من از کائنات افتادم. از غذا بده دیگه. گوردین به تو چیکار کرد که تو اینجوری انداختی اونو؟ غذا ما میخوام بکنم. امروز ما پلو کباب داریم. از کجا؟ از ایرانیا. از ایرانیا. توی تورنتو یه جایی هست، یه قسمت کوچولوی اسمش هست ریچموند هیل که اونجا همه مثل مغازهای ایرانی خیلی ایرانی اونجا زندگی میکنن. از اونجا ما غذا میگیریم. من مثل چی بخورم؟ من مثل چی بخورم؟ برای تو بخور. میشه خنده داره که تو اینقدر داره غرغر میزنی ولی تو ایران همه رو زمین اینجا غذا میخورن. خب بذار از اینجا شروع کنیم که ما هر چیزا خیلی خوبه. منم پاپی دارم بخورم. ما تو ایران نیستیم، ما تو کانادا هستیم. چرا رو تخت دارم میخورم؟ نوشیدنی کجاست؟ نوشیدنی من همینجاست. دیسی. منم پاپی میخورم. تو ایران پاپی نداریم. نداره ولی این خیلی هلسیه. اینجوری خوبه، اینجوری شکر زیاد. مال من هلتی نیست. چی؟ مال من هلتی نیست. مال تو لاغر کننده هست ولی هلتی فکر کنم. مال من حاجی فروز داره. عکس حاجی فروز داره. همین هم حاجی فروز است. What do you mean? کی میتونه یاد حاجی فروز کیه؟ اوکی بذار اصلا اوکی شروع کن با غذا خوردن تا غذا سرد نشد، تا غذا سرد نباشه. شد. اینم میذاریم اونجا. مرسی. حاجی جان. حاجی جان. اما اینکه ما اینجا به دنیا آمدیم مادر بزرگ ما آبجی جان که خیلی دوستش داریم عاشقشیم به ما گفته بود که من فارسی فقط میخوام که شما یاد بگیرین، من انگلیسی اصلا یاد نمیگیرم. که خب کوچیک بودیم مشکل بود، چون خب مثلا ما به مامان زنگ بزنیم مامان برای گرما ترجمه میکرد که ما مثلا ما چی میگیم. پات باید بذاری اونور. چی؟ پات رو پا منه. پات بذار اونور. کامفورتبل هستی؟ اصلا راحت هستی عشقم؟ اصلا آرامش من گرفتی. تو آرامش تو چی میفهمی؟ آرامش من گرفتی. بهشون گفتی تو پیش دستی چیه؟ من 2 تا سیخ کوبیده دارم با 2 تا پیس چنجه. تو چی داری؟ من 2 تا کوبیده دارم. 2 تا کوبیده؟ نه من 2 تا کوبیده دارم، چنجه دارم، نون داریم، پیاز داریم. تو نون نداری؟ تو ماستم داری؟ ماستم دارم، پیاز دارم. چون من با منطق و عقل میرم جلو. تو همینجوری عجله کار شیطونه ها راستی جون. اسخای میکنم مامان جون کفگیر داشت من نداشتم. من هیچ دست ندادم. I'm actually shocked you know what a kefir is. Are you really making fun of me the whole video? No, I'm impressed. خوشم آمده. Apparently you're the one who learned Persian apparently. خب فارسی من از فارسی تو بهتره که من اونجا دوباره رفتم ولی فارسی تو خیلی خوبه. برای یه بچه‌ای که اینجا به دنیا آمده خیلی خوبه. این از نونمون پیاز میکنم تو نون با ماست. بعدم با کباب میخوریم. داشتم قصه میگم بس تو قصه رو بگو. ما چرا فارسی یاد گرفتیم؟ Because آبجین because آبجی جون هیچ نمیخواد بفهمه. چون ما همینجوری پشمکی فارسی یاد گرفتیم مثل به تمرگ و بشین همینجوری با هم عوض میکنیم. مثل کلمه‌ای که ما از مامان پدرمون از ایران شنیدیم همینجوری تکرار میکنیم. مثلا که الان تو گفتی چی؟ نمیفهمه. ما تازه فهمیدیم این حرف مثل حرف باید بگی که متوجه نمیشه. بعد کی میخواد اونقدر حرف بزنه؟ Too many words. ولی خب بالاخره هم دلیلی که ما دو تا اینقدر فارسیمون خوب شده هست چون اون لج کرد که مثل خودش از انگلیسی یاد گرفتن افتاد که ما رو به فارسی به شنگالم افتاد تو ماست. کباب بخوری؟ چی؟ نمیفهمه سوخته است. با همچه با دهن پر دهن دبر. Kebab is not only سوخته but also very sad. This is mukbang. تو فارسی چی میشه راستین؟ خوش آمدید به ماکبنگمون. ماکبنگمون. تو چنجی دوست داری زیتا یا کوبیده؟ کوبیده خیلی بهتر است. این چیه؟ کوبیده not only سرد هست
با سوختم هست یعنی اصلا غور بزن تا این غذا ما نفهمی چی بوده. خوشمزه است. با نمک دروغ میگی. میشه من دیگه اصلا از وقتی که آخرین بار از ایران اومدم اصلا غذاهای اینجا رو قبول ندارم. Okay, Haji Baba, what are you talking about? حاجی بابا خودتی. What are you talking about? میشه چون وقتی مثل ما اینجا بزرگ شدیم فقط این کباب میدونستیم میگفتیم وای مثل این کباب خیلی خوشمزه است بهترین کباب همینه. اینجوری میری اونجا گوشت اونا رو میخوری میری اونجا کباب مثل کباب ایران مخصوصا غذای رشتو که میخوری تازه میفهمی که کباب واقعی چیه. من میری گوشت رو نمیخوری. بسم الله الرحمن الرحیم. خودت گفتی. I didn't say. پیاز داری پیاز بدم؟ نه من پیاز دارم. پیاز تو به درد هیچی نمیخوره. این نون دو. Oh my god. انشالله خدا به نسل بعدی عقل بده. دودش خیلی عیبه این کار رو فیلم داره میکنی. من تا اینو جمع جور کنم تو توضیح بده چرا ما به هم بگیم دودش. پیاز رو گذاشتی تو نون با ماست. Did you eat my نون پیاز ماست؟ اصلا ایو. پس هم دزدی هم شاردانی تو. این چه کامبوی هست؟ اینجا همه پر برنج. خودت کردی. اوکی. خیلی باشه دور باشه. میتونی نوشیدنی من خیلی باشه دور باشه. اصلا هیچی دور نیست برو تو خونت رفت. این پلیز دیسی سمتو به خودت بده من فقط ارگانیک خیلی خوشمزه است این. اصلا why do we call it دودش؟ به خدا نمیدونم. چی به خدا نمیدونی؟ چرا تو همیشه میگی. منم فقط که تو گفتی منم فهمیدم منم دودش میگم. دودش میگی؟ دودش میگم. دودش. ما چون هی معمولا فینگلیش مثل از فارسی تو انگلیسی با همینجا قاطی باطی حرف میزنیم بعضی از کلمه رو با لهجه انگلیسی ما تو فارسی میگیم. An example of this کلمه مثل کتانی رو چی میگیم؟ کتانی. ما همینجوری برای خودمون یه زبان دیگه درست کردیم. داداش رو کردیم دودش. پتو شد پتو. این کلمه های دیگه عوض میشه. من فکر کنم توی باید چیکار بکنی؟ اون شو رو یوتیوب دیدی که اینجور دکمه رو میزنن بله ایرانی هم تو باید برید اون شو. من باید اون چی کار بکنم؟ چون اون یه دونه دختره بود که داد میزه اون خیلی جالب بود زنه. بیاد سر من داد بزنم. یه نفر تو رو قشنگ اینجوری کتک بزنم. کتک که نمیتونم بزنم. غذا تو سرده؟ نه غذا من عالیه. من اصلا یخته. تو چه میخواد داری منفست میکنی این غذا بدتر باشه برای من برای من خوش نگذره این غذا. منفست اصلا تو تیست دیگه نداری. پود ماست و نون و پیاز تو یه چیز گذاشتش پیش غذا. چی؟ گذاشت تو غذا مثل که پیش غذا داشته باشی. این ماست منو دوباره تو رو نفرین میکنی ماست منو؟ نه ماست is okay. but ماست و پیاز دن بذاری لای نون. پس پیاز مثل سیب میخورن با پیاز چیکار میکنی؟ یه کوچو میذاری با پلو. بعد این بهترینه ها نگاه کن اینه بهش میگیم تربچه. خیلی خوشمزه است. اینم بچه ها این تربچه باغ این تربچه باغ ابجی عزیز باغ من بهشون میدم قشنگ ببینن تربچه رو. از باغ نیست. کی گفت؟ من دار میگم بیرون نگاه نکردی. یخ بیرون از کجا گرفتن نمیدونم بعد از باغ نیست. ما هم چه کوچولو بودیم زیاد مثل ارزش قائل نبودیم برای چیزایی رو که رسمایی که مثل مام بابامون و مام بزرگمون برای ما اینجا درست کرده. مثل ما هم اما اینجا به دنیا آمدیم فارسی که خب میفهمیم که هیچی مثل نوروز خیلی دوست داریم. چهارشنبه سوری رو خیلی دوست داریم. اینا چیزای مهمی هستن. و یه نوع از سبزیایی هست که اینجا نمیتونی بگیری. اسم یکی چیه؟ چوچاق. زیتون پرورده خیلی مهمه. اونو ما تو باغم داریم چون گرماجان همه چیز آورده. never heard چوچاق. تو از چی شنیدی که از چوچاق بشنوی؟ اصلا when did they put چوچاق in زیتون پرورده؟ ولی ما دو نفر اینجا یه مشکل مهمی داریم اینکه من میگم زیتون پرورده باید ترش باشه. زیتون پرورده که ترشه میشه خوشمزه. این باید باشه نمیشه نو. No. You're just wrong. شیرین باشه اصلا انگار که No.
اون طعمی که باید داشته باشه رو نداره. تو هر دوتا خوردین؟ هر دوتاشون رو خوردین؟ هر چی رو؟ هر دوتا تایپ زیتون پرورده. اوکی. تو دارمی اونی که بیسیکلی تلخه بهتره. تلخه؟ یا با خود تلخه. تو کجا تلخ زیتون پرورده خوردی؟ هر وقتی که درست میکنن when شیرین نیست با خود تلخه. نه بابا. میشه چون هنوز تو بچه‌ای دوست داری چای شیرین بخوری. نه چی می‌خواستم بگم؟ مقصدی که من بهترینم. عاشق منی. اصلا فکری نبود تو مغزم اصلا. not even close. به احتمال زیاد خب دیگه چون اسممون رامتین راستین هم هست که من فکر کنم شما بدون رابطه ما چیه، ولی ما برادریم. کی شما فکر می‌کنی بزرگتر باشه؟ کی به قیافش می‌خوره که بزرگتر باشه؟ حالا میگم منم نمیفهمم چرا من بزرگتر هستم. تو بدنت اونجوری تو بالم تو بول که نیست بابا، میمونی اونجوری گنده میمونی نقره پشتی. تو گفتی من هنوز بچم چیز شیرین دوست دارم تو من شیرینی ایرانی اصلا دوست ندارم. شیرینی ایرانی دوست نداری؟ فالوده وای. نه تو اصلا فالوده is not that good. میدونی کجا واقعا گل خوردم؟ تو توی ایران انار ترشا آنارتوجا یه چیز دیگه است. نه یه جا هست توی ایران اسمش هست اکبر مشتی، بستنی میفروشه، یخ بهش میفروشه. اینقدر راست اینا خوشمزه بودن. ولی آخرین باری که رفته بودم ایران همینجوری مثل آخرین روز یه نفر گفت مثل ما رامتین اونجا ببریم. واقعا گفتم خدا از شما نگذره که فقط وایسادی تا لحظه آخر من اینجا آوردیم. که من رفتم هر دو داشتیم میرفتیم. نه اکبر مشتی نرفتیم با همشم. اکبر مشتی چی میشه؟ Like ice cream shop in the middle of nowhere? It's the name of that specific ice cream shop. The name of the specific. Okay. من when we would go out اصلا 2-3 صبح میرفتیم بیرون و من چند سالم بودم 11 سال. مثلا مثل بستنی فروشی معمولی بود. هر کوچه میدون هست. میدونی از ایران بهتون چی بگم؟ این شلوار من مال ایرانه. چی؟ خازن چرا گذاشت؟ این برنج این مخبنگ رامتین. این برنج هنوز میافتاده. کثافت. این شلوار من نگاه کنین. اینجاش بعد میگم پات بذار اونور. آروم باش. این نمیدونم بذار اونور. اینجاش باز میشه. این از یه مغازه خیلی خفن گرفتم راستی. اسم مغازه چی بود؟ من نبودم. چی؟ نبودم. اینا از یه مغازه خیلی خوشگلی تو داشت اسمش هست لوسیفر. این شلوار خریدم. من که به نظر خودم ما قیافه‌مون به ایرانی‌ها میخوره. Maybe when I have my عینک on. تو با این عینک تو چی؟ What is it with you in this عینک؟ تو love affair داری با عینکت. به نظر من ما قیافه‌مون به ایرانی‌ها میخوره. ولی مخصوصا اگه یه جا بریم که اونجا خیلی ایرانی هست همیشه میام تو چه خارجی هستی؟ چون خارجی داره همیشه میگم Is your mommy Persian or is your daddy Persian؟ نگاهش میگم آقا تو چی گفتن داری خانم؟ نگاهش میگم هر دو تا. شمین ماما شمین بابا کی آقا جان کل جداباد ما ایرانیه. شما نگران نباش که چیه. همیشه بعد اینجوری میمونه اصلا انگار شوکه شده بودن که ما فارسی حرف میزنیم. چی بگم؟ ولی خدایش این کباب اصلا یه دعم کباب ایران نیست. نه به خدا به درد هیچی نمیخوره. سرد سوخته کبابایی که من توی پرستو میخوردم. تو پرستو پارک رامتین تو برای یه هفته رفتی ایرانی نیستی. یک هفته؟ یه ماه رفتم. پرستو کبابش اصلا اردشیر خوردی راستین؟ نه. هتل کادوس خوردی؟ نه. آقا ایرانی خوردی. بهترین پارتی که رفت ایران چی بود عزیزم؟ جز غذاش که خیلی غذا. بهترین چیز رفتن تو ایران هست که چون ما بیرون از کشور به دنیا آمدیم نمیگم که مثل کانادایی نیستیم. من نپرسید چرا روستاری نپوشیدی بودی؟ من یه بار قبلا که رفته بودم ایران مو بلند داشتم تو بول بودم صورت منم که خواب خوشگله اصلا همه میگفتن که این دختره. یه رفته بود یه نفر میگفت خواهر جان حجابتو رعایت کن. این دفعه که رفتم موام کوتاه بود. حلقشو داشت چرا نه؟ حلق داشت بخوردم. من گوش میکردم میگفتم عذرخواهی میکنم میرم با مادرم حرف میزنم رو سر منو میپوشم. داشتم چی میگفتم؟ جواب منو کشتی دوباره زنده نکردی برو حالش ببر با من نموندی. What was I saying? I don't know. ما اما اینکه اینجا بونی هستیم یه احساس راحتی آدم میکنه که دوباره بره تو کشور خودش. و من 100% به تو هم 1000 بار گفتم پیشنهاد میدم اگه این شرایط بذاره و چون میدونم مثل برای هر کسی آسون نیست رفتن به ایران ولی اگه بتونی اونجا بری دوباره
اصلا یه چیز بسیار خوب قشنگ و فوق العاده و همه کلمه‌های خوب کلمه به مغزم داره نمیاد هست که حتما تو بری دوباره کشور خودتو با چشم خودت ببینی. تو الان 2 دقیقه پیش چی گفتی به من؟ چی؟ گفتی من بعدم چیه؟ نور پشتی. نور پشتی هم من اصلا از سون از پا من رفت تو خاک ایران من میگم انداختن تو جنگ تو ارتش. من رفتم دیگه من نمیبینی گم شدم اصلا. میدونی اگه ما تو رو ببریم راست چقدر اونا کیف میکنن تو رو ببینن. همینجوری میگم نگاه کن شیر دست کن شیر کن میگم وای نگاه کن ببر گیلان اینجوری که تو رو بفرستن تو کشتی. من این دفعه که داشتیم میرفتیم ببین چی شد مثلا واقعا مردم. بگو. زلاتراکو بستم. ما فکر اینقدر اینا ما رو ترسونده بودن مثل فامیلای مختلف که مثلا شما بری ایران چون تو پست میکنی فلانی میکنن تو رو اینجوری میکنن من دیگه از وقتی که هواپیما رسید روی خاک ایران من گفتم دیگه اینا میخوان منو بگیرن. تموم شدن. ما اومدیم از هواپیما که داریم پیاده میشیم یا یه مرد میاد میگه رامتین تاروسری. من گفتم ای داده بیدار دیگه همینجا منو بگیرین قصه من تموم شد دیگه. برو من اگه مامان جان تو سوال پرسید تو اصلا بگو من نمیدونم تو برو برای خودت برو چون من دیگه گرفتن دارم میبرن. اینقدر عصبم خورد شده گفت آقا من از پام به خاک ایران نرسیده هنوز شما داره میگه منو بگیرین. 2 دقیقه نشد. یوی مرد میزنه زیر خنده میگه آها مثل فلانی مثل فامیل ما رو فرستا که تو رو مثل ما ببریم تو. گفتم خداییش انشالله تو یه بار دیگه تو عمرت آرامش نداری با این سکته‌ای که من دادی تو. امیدوارم تا ابد تو استرس داشته باشی. گفت بهت اونجا من رامتین تاروسری اوکی نه میشه. اونجا مثل اینجا نیست که تو ایرپورت یه مرد چاقلو باشه بخوش اینجوری مثل خوشحال باشه. یه مرد اینجوری ارتشی زده تفنگ رو پشتش اینجوری وایساده که تمام. بعد میگه یه قصه اگه خوب بخواین بیا اینو ببینیم. این همون که میگن ببرگیلان همین ببرگیلان بود. از آبجی دوست کردی؟ از من همیشه از ایران وقتی دارم میام میگم یه چیز از خونه مام بزرگم باید بدزدم. باید یه چیز یادگاری داشته باشم چون ممکنه دوباره من نتونم برم تو اون کشور دوباره مثل ممکنه نتونم بیشتر دوباره رفتی. ان شاءالله دوباره میریم. ولی داشتم میرفتم آخرین لحظه فکر کنم همون تو ماشین من گفتم یه دقیقه وایسی من برم یه چیز بردارم. اینو رفتم از روی کابین تابلتش برداشتم. چی گذاشتی تو شب دونت؟ ریختم تو کریانم. اینو گذاشتی تو کریانم. خودش 5 کیلوه. کریانم خالی بود دیگه. بعد ما وقتی داره از ایرپورت میای بیرون مثل اینجا نیست. اونجا چون مثل کشور مسلمانه ایرپورت the security stuff مرد و زن باید جدا باشه. چون گرما یه طرف میره من یه طرف کشور مثلا هنوز هست. خب هزینه نیست دارم فقط بهتون میگم نمیدونستی تو. من اصلا هیچی نمیدونم. من گفتم تو عقب افتادی. من گفتم تو خنگی. نه دارم بهت اینفورمیشن میدم. توضیح میدی مثل که من خنگم نمیفهمم چی داری میگی. قربون اون خنگ گفتنش. فکر کن که ما میریم از تو سکیوریتی کریان من میره زیر ماشین بوم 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 آژیر میزنه چیز میزنه یا همه مردم میدونن. من گفتم آهای دادی بیدار هر کی اون هست دیگه کارش تعطیله. نگو کریان منه. کریان منو باز میکنن وسط ایرپورت همینجوری انگار مثل تو صحنه فیلم اینجوری لباسا رو دارن رد میدن اینجوری پرتاب میکنن. بعد یا این از مردا همش اونجوری تفنگ بزرگ دارن یا این مرد درش میرسه تو پیاده اینجوری اینو میگیره اینجوری بالا تو آسمون نگاه میدن اندر آل فهمیدم من چی مونده بودم آقا جان من چیکار کردم این چی من گفتم آی داد آبجی جان این چی بود تو خونه داشتی که الان میخوان سر این منو دیگه به قتل برسونن. نمیدونم راستش بخوام هنوزم نفهمیدم ولی مرد داشت توضیح میداد. فکر کنم اونم بعداً داشت تو فارسی میزد. من دیگه تو اونجا گفتم sorry like I don't speak any Persian like I don't know what's going on. I don't speak Persian. من واقعا دیگه like I was mortified. What is this made out of? I just kept telling him like I don't speak any Farsi so I don't know what this thing is. I grabbed this from my grandparents' house. It's just a little tiny thing. راست چون همه گفت اگه بیشتر تو رو بگیرن بزن کانال 2 برو تو انگلیسی بزن بالاخره. بعد تازه شانس من اونا هم انگلیسی متوجه نمیشن. مرد میگه not allowed this one. من گفتم باشه like whatever it is you can take it like I don't want it it's all yours get it away from me. داشتن توضیح میدن که این هرچی هست نمیدونم گچه آهنه نمیدونم سنگ چیه هرچی هست با هواپیما مشکل ایجاد میکنه یا مثل مفاجر میشه یا نمیدونم با این پامپس هواپیما جور میشه. فکر بکن که با خاطر یه ببر نزدیک بود من دیگه رامتی بیرامتیم. جریان چی بود؟ چی گفت بهت؟ جریان هیچی. بالاخره شانسکی نمیدونم فامیل کیچ که تو ایرپورت زندگی کرد اومد به داد من رسید.
نه این بچه مال خارجه، این بچه نمیدونست فلان فلان. من اونجا وایسادم اینجا دارم میکنم مرسی I love Iran. تا اون مردم اومد این راست ریختن دور تو چمدون گذاشتن رفت. and I was looking at it, I was like, who's gonna pick all this stuff up? Me. I'm just picking up my like to the land of the free. شورت، بولی، شلوارلی، هر سوغاتی هر چی اینجا زومه داشتم تو جمع می‌کردم فقط کرده اون تو ببندم. خداییش وقتی رسیدم خونه باز کردم هنوز خاک ایرپورت تو اصلا لازم تموم شد. مال منم میتونی بذاری اونجا. منم سیر شدم. کباب من زد. میخوام بخوابم. Okay, let me ask you a few Persian words. Ready? منم بخوام. وقت خواب من. نه وقت خواب. واقعا تو به در رفتی ها. وقت خواب مادر رفتی. من باید بخوابم. بخوز منو خوردم. چای بیار. چایی، پاک چایی. کورفسه چیه؟ کورفسه. This is من باید تست تو ویدیوهای من نگاه میکنی یا نمیکنی؟ کورفسه چیه؟ I've heard this but no idea what that is either. ولی چیه؟ کورفسه چیه؟ I don't know. نمیفهمم نمیخوام بدونم. I don't know. It's a sty. You had a sty last week and تو ویدیو من کورفسه بگفتم؟ No من ویدیوشو نمیبینم. I know. گمج چیه؟ گمج. خودم گمج. نه تو که 100% گمجی. ولی گمج واقعا چیه؟ It's like idiot, no? Like گمج is like No. ابجی به تو میگه گمج نباش وقتی داری کار بد میکنی. like idiot or like گمج خودش چیه؟ یه چیزیه یا object داره خونه. گمج. توش غذا درست میکنن. گمج it's like a clay pot. It's like a specific type of pot. So the one that she makes ash in. So I've never seen them call out for a gamaj. They always usually just call me a gamaj. So I just assume it's idiot, which it is. بعد میگه قبل از اینکه شما بپرسین شما ما رو میبینین من دماغم عمل شده است. بذار بهتون بگم من اصلا نمیخوام مال منم عمل زدم. شو اگاش بود. مال تو دماغ اصیل ایرانه عشقم. اصلا دماغ اصیل کشور ماست. مال من یه دونه ترمیم کوچولو داشت. کوچولو رفته توش فقط استخونا رو همه شکسته، بینی نوکشو درست کرده، بوز برطرف کرد، نفس کردن منو برطرف کرد. همه چیزو کلا جمع جور کرد. ولی نمیخوام من بهتون بگم دروغ بگم که من برم عملی انجام بدم، یه کاری بکنم و به شما نگم. به نظر من این مشکلش اصلا خیلی بدم میاد که شما فکر کنید من دارم دروغ میگم. ولی آدمای دیگه هر کاری میخوام بکنن خب به نظر من اونم به ربط خودشون داره. چون مثلا یه آدم وقتی بخواد بره فیلر بزنه یا زندگی مال توئه اصلا. هر کاری بکنی به خودت ربط داره. هیچ نیست که تو به فلانی بگی یا به این جبران بدی اینجوری. ولی چون من میدونم که من مدام عکس از خودم میذارم، مدام ویدیو از خودم میذارم، برای من مهمه که تو اینجور چیزا حقیقت رو بگم. که این نفر عکس من نبینی، ویدیو من نبینی بگه وای کاش مثل من اینجوری داد. آقا جان پول دادیم ما این جواب اینجوری شده. این اصلی نیست. با این دماغ ما به دنیا نیومد. من اصلی ام. من پسر خیلی خوبم. من مثل تو ارگانیکه. مایشه هاش ننم ولی خودش ارگانیک نه شوخی میکنم. مایشه هاش هم طبیعیه. که خداییش ببین یعنی این ژن به من نرسید. من خوب فقط دامبل تو نمیزنم. دامبل دستم به نار دیشی میخورم. توی باشگاه کار مورد علاقه تو چیه راستین؟ کار مورد از همه زیادش خوشت میاد. بارفیکس بارفیکس چقدر میزنی؟ من تو کیلو نمیدونم. خب تو پوند بگو. تو پوند بذار من الان ترجمه میکنم. من الان چیز میزنمش. 130 کیلو. یعنی تو 130 کیلو بارفیکس میزنی؟ مریضی؟ بله. مشکل داری؟ مشکل مغزی دارم. یعنی چی بابا؟ من چقدر میزنم؟ 45 تا. 45 کیلو. نه 45 کیلو هم نیست. 35 and the bar is 25. No, because the plates are 20. آقا جان قرار نیست ما همه بارفیکس بزنیم. بعضیامون قیافمون قشنگه، مغزمون قویه. برای یه دونه 50 کیلو میزنی. 50 کیلو خب یه چمدان یه میتونه بارفیکس بکنه. یه چمدان 25 کیلوه. یعنی دو تا چمدان میتونه بارفیکس بکنه. من قویم. قوی کار ایرانی. تو فیوریت پارت ایرانی بودن چیه؟ من فیوریت پارت که من ایرانی هستم. که اینقدر خوشگل شدم. همه خوشگل بودن ایرانی. همه خوشگل بودی من از ایران اومد. مرسی ایران. کتاب فیوریت تو چیه؟ حافظ. رفتم ایران خریدم. هیچ چیز رومی نه. رومی؟ هر چیز که در جستن آنی. اوکی. دیگه that's the end of the video. ما خیلی خوشحال شدیم امروز در کنار شما تونستیم غذای اصیل ایران رو کباب بخوریم و یک هم از راجع به خودمون بهتون توضیح بدیم.
نمیدونم باید ببینید اگه میخوایم فارسی ویدیو دوباره بزنیم یا نه به شما ربط داره. ببینیم شاید خوشتون میاد خوشتون نمیاد. بزن تو کامنت لطفاً. بزن تو کامنت که خوشتون میاد ما دوباره حتما براتون فارسی حرف بزنیم. ولی جزو دیگه فکر کنم ویدیو امروز همین بود. دیگه کار ما تموم شد. دیرتر میبینید. خداحافظ.